یه دختر مقابل سهراب ببینید چه میکنه. عصاره این دختر از کیه؟ ایرانی. این تعصب و غیرتشه. یه دختر ایرانی ببینید چه میکنه. خطه ایران خطه پهلوان خیزه. خطه ایران خطه جنگجویان و ناماورانه. چه دلاورایی که زیر خروارا خاک خوابیدن. اما نام نیکی گر بماند ز آدمی، بهتر است از حد حرام یه زرنگار. صدا و سلا بز من برم، بیا پایین. گفت نمیذاری برم. این هشدار دوم، بذار من برم، دهنه مرکب من رها کن، بیا پایین. گفت این هشدار سوم، دهنه مرکب من رها کن، تمام انگشتاشونو دارن میجوان، بیا پایین. گفت تموم شد، من رفتم. چجوری رفتی؟ گردآفرید سوار اسبه، سهراب پیاده است، اما یه سر و گردن سهراب بلندتره. گفت نمیذاری برم؟ گفت نه. گفت خیلی خوب، منم رفتم. دست گردآفرید رفت به دسته 80 نام چرم گامی که تازیانه بکشید. سهراب رو بزنه؟ نه. این تازیانه رو گردآفرید به چرخ انداخت. نمیذاری برم؟ بس. اینجا یه اسب گردآفرید از رو ابلق سهراب رفت، دهنمون تو دست سهراب. اون تایس هست گردآفرید برگشت اومد برای کمر به سهراب، گفت دیدی رفتم. سهراب هومان اومد جلو، به سهراب گفت چرا گذاشتی بره؟ گفت هومان مگه ندیدی؟ دهنه اسمون تو دست من، اون رفت. رفتن گردآفرید نامر برسونه به دست کیکاووس و نامرم برد داد به کیکاووس. کیکاووس داد به خطیب، خطیب بلند خون به سر ایرانیا چی داره میاد. فوراً کیکاووس دستور داد یکی نامه بنوشت بر پهلوان که بیدار دل باش و روشن روان. نامه رو نوشت و مر کرد و داد به گیو و الف سالار، گفت این نامه رو برسون به دست جهان پهلوان. گیو داماد رستمه، دامادشه، یک سرهنگ سلحشور با کفایتیه. نامه رو گره بوسید، حرکت به سمت زابل، نامه رو برسون به دست جهان پهلوان ایران رستم. ببینیم عاقبت این کار به کجا خواهد کشید. شرح این هجران و این خون جگر این زمان بگذار تا وقتی دیگر. همه رو به خدا سپردم، عزت قرینتون باد. خداحافظ شما. زنی بود برسان گردی سوار، همیشه به جنگ اندرون نامدار. کجا نام او بود گردآفرین که چون او به جنگ اندرون کس ندید، نهان کرد گیسو به زیر زره، بزد از در ترک رومی گره. فرود آمد از دژ به کردار شیر، کمر برمیان بادپای به زیر، چه سهراب شیر و ژن او را بدید، بخندید و لب را به دندان گزید. چنین گفت کآمد دگر باره گور، به دام خداوند شمشیر و زور. بیامد دمان پیش گردآفرین، چه دخت کمند افکن او را بدید، کمان را به زه کرد و بگشاد بر، نبود مرد را پیش تیرش گذر. به سهراب بر تیر باران گرفت، چپ و راست جنگ سواران گرفت. نگه کرد سهراب و آمد شنگ، برآشفت و تیز اندر آمد به جنگ. هم آورد را دید گردان آفرین، که برسان آتش همین دردمین. سر نیزه سوی سهراب کرد، انان و سنان را پر از تاب کرد. برآشفت سهراب شد چون پلنگ، چو بدخواه او چاره جو شد به جنگ. بزد بر کمربند گردان آفرین، زره بر تنش سر به سر بردرید. برزین بپیچید گردا و فرید، یکی تیغ تیز از میان برکشید بزد نیزه او به دونین کرد، نشست از بر زین و برخاست گرد، سپه بود انان اژدها را سپرد، به خشم از جهان روشنایی ببرد. چو آمد خروشان به جنگم درفت، به جنبید و برداشت خود از سرش، رها شد ز بند زره موی او، درخشان چو خورشید شد روی او. شگفت آمدش گفت از ایران سپاه، چون این دختر آید به آوردگاه، زنانشان چنین ایران سران، چگونه مردان و جنگاوران. چو آمد خروشان به جنگ اندرش، بخندید و برداشت خود از سرش، بخندید و برداشت خود از سرش. رها شد ز بنده زره موی او، درخشان چو خورشید شد روی او، درخشان چو خورشید شد روی او. شگفت آمدش گفت از ایران سپاه، چنین دختر آید به آوردگاه. زنانشان چنینند ایرانیان، چگونند مردان جنگاوران، چگونند مردان جنگاوران. چه رخسار بنمود سهراب را، ز خوشاب بگشاد عناب را. ز دیدار او مبتلا شد دلش، تو گفتی که درج بلا شد دلش، تو گفتی که درج بلا شد دلش. مهر تو دارم از ازل در دل، عشق تو دارم ریشه در جانم. از تو من هرگز نگسلم پیوند، تا ابد بر این عهد و پیمانم. عشق امیدی سرزمین جاویدی، چون نگین زیبایی در جهان درخشیدی. عشقت ایران در دل و در جان، دارم و دانم جاودان باشد.